در قشنگ یه نفر داره بیش کنه میگه اونا جفتگیری میکنن. پشمام چه صحنه‌ای. فرزاد داره دعوا میکنه. اینم تو پاشایی امشب بود. یه عالمه خرچنگای کوچولو کوچولو. یه سر کوسه تو ساحله. یا ور نده با این ماهی. خب بچه حالتون چطوره؟ ما سربندریم و یزدان میخواد بره گلخورک شکار کنه. یزدان نمیشه؟ تو اصلا میدم میرسی به حوضچه‌شون؟ چند صد کیلومتر پایین. تو اصلا نه چرا باید نجاتت بدم؟ یزدان این تو همین حوضچه، تو همین که یه لحظه چه کاری آخه با شورتک سفید؟ یه لحظه تو این یه نه هست نمیتونی بگیری تو همین. تو این؟ آره من تو همین دیدم. اینا تو بگیرش. نه نگو دیگه میگیرم. تو که دهنت سرویس شده. تو که دهنت سرویس شده. بذار حداقل چیز کنی. یه زحمتی کشیده باشی. آخه میرم. تو هم که عمرم من نجات نمیدی. من فیلم میگیرم آخه. از این فرزاد پرسیدم من گفتم میتونم برم گوهره. من کی گفتم لاشی؟ گفتم گازماز نمیگیرن گفت نه. خب نمیشه اصلا. یه دست کن توی این آبه ببین شاید تونستی بگیری. تو که به چیز رفتی به نه دست کنم. آره داداش وقتی 5 متر پای من رفته تو اینا هم میرن تو دیگه. به همینو بهت میگم دیگه. میگه گفتی میتونم بگیر به جایزه میدم. من تو گفتی میتونم بگیرم. گفتم اگه گرفتی من جایزه میدم. یعنی عمرم بتونی. یا اول فصل 90 کیلو میره تو گل دیگه سوال نداره که. چه ویوی داری با غروب رباط کردی. ولی میرفتی. چی میرفتم؟ حال میداد. بچه چطوریم؟ ببخشید ما ویدیو رو اینطوری شروع کردیم. قسمت دوم ولاگ خوش اومدید. الان سربندریم. فردا راه میفتیم بریم سمت پای من بگیر. دیدم دیگه اینو دیگه. داریم میریم فردا سمت بوشهر و تو راه هم چند تا جای خفن هستش. می‌خوایم بریم ماهی بگیریم، می‌خوایم بریم شنا کنیم، از زیر آب فیلم بگیریم و همراه ما باشید. ما 2 دقیقه من دراز بکشیم. یزدان رفت پاهاشو بشوره، رفت با خرچنگ من تمام مناطق جنوب خرچنگ می‌بینم دقیقاً رنگ ساحل هست. یعنی این ساحل با ساحل 200 متر دیگه خرچنگاش فرق داره چون رنگ شناشون فرق داره. دستم زمین لا چی میشه؟ میگیره. خیلی درد داره؟ درد داره دیگه. دستم بذار اون بزرگی که حداقل درد میگیره قشنگ درد میگیره. نه بذار همینجا. میگیره دیگه. تو بذار. میگیره درد داره ایزان درد داره. خیلی هم درد داره. یا درد قشنگ یه نفر داره بیش کنه میگیره. در همین حد اوکیه. خب باشه اون یکی قوی تره. چه کاریه اینو برداشتی بردی بخور؟ بده من نرم ماده شاید نشون بدم. مرسی بدم بچه‌م. چه هوا. ای گفتی چرا دست چپش بزرگتر دست راست چه؟ خجالت بکش. چون چپ دسته. اصلا اینا نها کنین زیر شکمشونو. اینا که زیر شکمشون نها کنین اینطوری تیزه. دقت کنین. نرن. اگه زیر شکمشون برش کردن بگیر. اینو گوشو بگیرن. گوشو بگیر. گوشیم خیلی لازم کس. اشکال نداره. من خیلی بدجور نشستم. اینا که زیر شکمشون اونطوری نکن. اینا که زیر شکمشون اینطوری حالت تیز ماننده. خب اینا نرن. اگه حالت تیز نباشه و یکم گردتر باشه الان این نره یا ماده؟ این نره کاملا. خیلی بچه است البته. هرچی بزرگتر میشه بهتر معلوم میشه. خرچنگ خیلی خوشش بهتر معلوم میشه. بعد یه چیز در مورد خرچنگا میدونستی اینا اگه نباشن دریاها خیلی لحاظ خیلی لحاظ تمیزکاری دریا اینا خیلی مهمه چون
جنازه اکثر ماهی‌ها رو که میمونه اینا میخورن. خیلی واسه مثلا نظافت دریا مهم هستن. خب اینو بی زحمت رهاسازیش کنیم باشه. کار دیگه بزرگ نیست بخوریمش که براش. اصلا برای اسم خودش میتونه باشه؟ نه همون صاف رهاش کن توی پردش هم نکن اینجا. نه یزدان جان من که نمیدونم وقتی میتونی میره تو گل حتما کار دیگه هم میکنه دیگه. نه اونجا که نذارش، مگه از اونجا برداشتیش؟ جایی که ساحلیه بندازش. من نمیدونم این بشر دستانه چقدر زومم بد شد. اینجا مورد تاییدتونه؟ آره مورد تایید دیگه هم سلام بچه‌ها چطورین؟ آقا الان که من اینجا وایسادم توی بندر دیلم هستم. دیلم بندری که بین ماهشهر و بوشه، یعنی بعد از هندیجان یه بندری که بازار خیلی خوبی داره و دریای خیلی خوبی داره، خیلی شلوغ و برای شنا خیلی دریای خوبیه. و الان اومدیم و یزدان رو نگاه کنید. یزدان یه بادبادک خریده، 3 ساعته درگیر بادبادکه. یزدان جان قدیما چجوری اینا رو هوا می‌کردن؟ قدیما خودمون درست می‌کردیم. نه خرس گنده بادبادکه نه فقط میچرخه دور خودش. کودک درونش فعال شده. الان کمکش کنم. اسبای خیلی خوبی اینجا دارن. به به. جای همگی خالی. ما امشب میریم بوشه. اینجا نمیمونیم و میریم بوشه میخوابیم. دریا رو هم ببینید کم کم. میرم جلوی دریا هم براتون میگیرم. جای همگی خالی. اون چه میتازه. خیلی شهر زنده‌ایه. خیلی هم جذابه و اسکله خیلی خوبم داره. خوره لنج. جای همگی خالی. دوا معاویه افتادم نامه را بده تا کعبه و کوبه ببرم. یه باباش این من پا بهش دادم لج کرد با من. نه با بهش پا بده دیگه. اینا دنبال پا نیستن که. اشکال نداره. اشکال نداره. همون اینو دادی زیر دست ما؟ میگه چی؟ میگه 3-4 تا خوابیده. خوبی؟ چه اسب خوبی. اینجا همه مریونن. آره بلند شد فکر کنم مادیون دیده. اینجا مادیون میشه بیاری. بلند شد جوش کشیدی. آره تو روز موتوری که گازش بدی تو گازش تعبیر بلند شد. بچه حالتون چطوره؟ آقا ما اومدیم بندر بوشه و الان یه قسمتایی هستش که مسافرها میتونن اسکان داشته باشن. میخوام چادر بزنیم بخوابیم که صبح بریم بوشه رو بچرخیم و بعدش هم بریم سمت اصلویه و اون بندرهای خفن، بندر که نه، ساحل‌های خفنی که داره از اون برن که سمت قش میریم. الان میخوام چادر رو برپا کنیم. یه چادر کمپینگ یعنی کمپری من آوردم. قراره 3 تامون با هم جاشیم. امکانه یکمون تو ماشین بخوابه. بعد بقیه رو دیگه مثلا من و یزدان بغل هم اینطوری آغوش بخوابه. نه اومدم بازدید. عالیه.
بچه چطوری اینو زمانتون حالی باشه با امیر و یزدان اومدیم بوشهر. حالا اومدیم بوشهر ننه منصوم چیز بخوریم، ماهی بخوریم. ماهیش چی بود؟ جشن. ماهی جشن و 2 پیازه. میگو خیلی شلوغه اینجا و مثلا غذا نشون بدیم. خیلی کم جذاب و باحال داره. سال نوتون مبارک. الان یه نیم ساعتی از سال تر بشه. سال نوتون مبارک. امیدوارم سال خیلی خوبی داشته باشین با کلی از آرزوهای همیشگی که هم میکنن. ولی آره غذامون داره میاد. یه بار دیگه بپرسه میشه 18 بار. با کلی آرزوهای خوب همین دیگه. چون غذا اومد. این 2 پیازه میگو اینم که ماهی جشن. اینم بهش میگن هشو. خیلی باحاله. بخور مزه رو بگو. هشو رو بذار با ماهی خوردنی ها تو انجام بده. وای هوا مزه قرمه سبزی میده ترش‌تر. خیلی خوشمزه. خیلی خوشمزه. تونده. خیلی تونده. پاره شدیم؟ نه خوبه. خیلی چطوری؟ ما داریم میریم سمت پیاده‌شم داریم میریم سمت جزیره شیف. بله. شیف و یه جاده خیلی جذاب داره. من جاده‌شو بهتون نشون بدم و جاده رو ببین. اینجا نگاه کنید این ور دریاه. نه لخت نشده. این ورم دریاه. کلا 2 طرف دریاه. فرض این جاده بعضی موقع میره زیر آب. نه با زیر آب نمیره جاده. نمیخوره قیافه زمین نمیخوره زیر آب رفته باشه. حالا خب خواهی لنسر بندازی؟ امتحان کن. نداریم تومه نداریم و خیلی خیلی جذاب اینجا. دقیقا جاده بوشهر به سمت این جزیره شیفه یا شیفه اگه درست تلفظ کنم و آب خیلی قشنگی هم داره. بوشهر بیشتر ساحلاش سنگی بوده من نگاه کردم ولی خیلی آب جذابی داره. جاتون خالی، واقعا جاتون خالی. چه سکوتی. من حرف نمیزنم شما لذت ببرید. تو جزیره شفیم خیلی باحاله. هیچکی نیست. حتی NPC هم ندارن. بعد اینجا فکر کنم سروایول مود باید فقط بعد نقشه نکن. خیلی عجیبه این جزیره. آره. البته جلو براتون بگیرم. قطع نخل رایگان نمیدونم رو همه دیواران نمیشه قطع نخل رایگان. تو اشی بشن بویه. عربا کامنت بزنن ببینید. بویه یعنی مادر یا بویه. کاش نمیگفتی اینو. نه چیزی بدی نگفت فکر نکنم. خدا مادرت نگه داره. آره. بریم ما سمت دوباره بوشهر یه استراحت بکنیم. فردا زنده موندیم ما رو میبینیم. فردا عسلویه یا هوا. چی میگی؟ وای هوا. فردا عسلویه. آب و جزیره و شنا و زیر آب و روی آب. اوف ماهیگیری و چه کنیم. تو جفتگیری میکنن. پشمام چه صحنه ای. ناموسن نرید. بخوردم برگرد. جیران نره داره خوشم. برید دیگه. علی برفی. برو دیگه. بچه بازار ماهی فروشی هم یزدان هی کلک میکنه توی این ماهیه. آره این چشش رو چش خورده. چی شده؟ چش خورده. این ماهیه این هاموره. اجاره نمیدن ببری بعد دریا من گرفتم؟ نه اینو تو گرفته باشی؟ بازی میخوره بودی. کوسه نه من کوسه مونه. کوسه رو دیدی؟ کوسه داری؟ اینه رو آب میرینی.
نکن انگاه ور نده با این ماهی. کوسه میدونی که جیوهش بالاه، اصلا واسه زنش مثلا واسه تو زیاد خوب نیست. خیلی دوستش خفن. آره دیگه. کوسه خوردیم ما فکر کنم دیگه بیبی شات دو. آره جیوه کوسه بالاست. من میگم جیوه کلا از همه ماهی‌ها سطح جیوهش بالاتره. شیرش بالا فرزاد داره دعوا میکنه. یارو اومد جلو. یارو از اطلاعات فرزاد پراش ریخته، میگه کی اینا رو بهت گفته این اطلاعات مهم رو؟ یا بهت بگم. خب این ماهی‌ها رو به ما تک تک بگو ببینیم چیه. این کوسه. خب کوسه ماهی. این یه نمونهشه که واقعا خوردنیه. ما بهش به محلی میگیم ولت همیشه این نمونه کوسه جلوی کلش میبینید تیز نیست، میبینید این واقعا گوشتش خوردنیه. ماهی جش امروز ما خوردیم. جش خوردیم. عالی. خیلی واقعا ماهی عالیه. ماهی سکن هم کبابی هم برای خلی استفاده میشه. ماهی سکن. ماهی سبیتی یکی از ماهی‌های بسیار برند و صادراتی. ماهی سبیتی. این گوشتش هم خیلی سفیده. آره اصلا نگاه کن ماهی جنوب، اگر ماهی جنوب نباشه گوشتش تیر است. هر ماهی جنوب و بشکافی باید گوشتش سفید باشه. اگر نبود یعنی مال بوشهر. شیر که دیگه همه میشناسنش. کفشک زبون. نه کفشک. نه اینو زبون نیست. نه اینم کفشک. اینم کفشکه. بله کفشک کوچیکه. همین. این بزرگ میشه. اوه عالی. اینا دو طرف چشم همه چشاش یه طرف بچه‌ها نکنید. بله. بعد حالا تو فرق نر و ماده‌ایش میدونی چیه؟ نه. نر و ماده‌ایش یکیش چشش این وره یکیش این وره. بله. نر رو میگن بالا، میگن دو تا چشمش بالا که خوب ببینه. نه راستی نه. اون ماده با یه چشش بالا و چشش پایین، چون درست برای زاده بلست باید خوب چشش ببینه. این بچه این خیلی سرخ میکنن، خوشمزه میشه. ماهی تون. این تون اصلیه. این هووره. این تون اصلیه هوور. این گوشتش سفیده. اینا هم شیره. شیر همیشه خط رارایی داره. قباد همیشه نقطه‌ایه. می‌بینید؟ شبیه همه صورتشون ولی آره. بله نه. کله قباد کپله. کله شیر یکم تیزتره. کله شیر یکم تیزتره. نگاه کن. این کپل تیزتره. شوریده اصلی بوشه. اینم خیلی ماهی خفنی. بی‌نظیره. این ماهی هامور سمان بهش میگن. این هامور اصلی نیست، هامور سمان بهش میگن، ولی گوشش بی‌نظیر خوشمزه. اینم که راشگوه. آهو دریا. چرا بهش میگن آهو؟ چون واقعا گوشتش مثل گوشت آهوه. غذاش هم فقط میگو صورتی بوشه. فقط صورتی. آره دیگه اصلا اصالت هم صورتی. این ماهی بهش میگن چی؟ سارم یا زرده. اما داخل شهرهای دیگه به جای شیر بندر میفروشن به مردم جای شیر. این کلاهبرداری شده. چی اسمشه؟ خوشمزه ترین و مرگبارترین ماهی بوشه. خارو. پر از خار بافتنی تو بدنش ولی گوشتش بی‌نظیر خوشمزه است. این هم زمین کن. برخلاف قیافش اسم دیگه هم داره؟ نه زمین کن. برخلاف قیافش این ماهی کف پوزش شل میزنه میگو میخوره و گوشتش بافت بسیار خوبی داره. این ما بهش میگیم ینم یا خنو. این ماهی محلی مونه. این چیه؟ این شبیه چیزه؟ شبیه سرخو؟ شعریه. شعری. بله این ماهی شعریه. سرخو هم شبیه اینه قیافش. سرخو اصلا اسمش میاری سرخ. قرمزتره. بله. این هم صبوره. صبور بوشهر نهایتاً 2 برابر این بشه دیگه، بزرگتر از این نمیشه. ولی صبور این ماهی شاه هست. صبور واقعا ماهی خیلی خوشمزه. آره اینو کباب میکنن. اینو با هشو کبابش میکنن. آره دقیقاً همینجوریه. آره یه چیزایی بلدیم. دمت گرم. ممنونم. خب بچه‌ها حالتون چطوره؟ آقا ما بوشهر اومدیم هتل. ما برای اینکه بتونیم هزینه‌های سفر مدیریت کنیم قرار شد یه روز مثلا جایی که میشه رو شادو بزنیم، جایی که لازمه رو دیگه هتل بگیریم و برای دوش گرفتن حالا خستگی در کردن
امروز اون روز لاکچریمونه و یه سری میوه خریم از بازار بوشه. البته اینا همشون همه شهرها هستن دیگه، خیلی خاصی نیست. حالا من تا حالا نخورده بودم هیچ کدومشون، گفتن که امتحان کنیم و به شما هم نشون بدیم. اولی از اینو خورده بودیم. اولی بهش میگن عروس پشت پرده یا فیسالیس. این به این صورته که یه حالت برگ ماننده اینطوری وا میشه و اینو قلفتی میندازن بالا. حالا بخوام داخلش هم نشون بدم، مثل گوجه کال میمونه و مزه شبیه چیه؟ شبیه مثلا ترکیب کیوی و فیجوها و یکم نارگیلمان. آره فیجوها ترکیب چیه؟ فیجوها خوش ترکیب کیوی چیه دیگه. خب حالا اینو خریدیم کیلویی 150 تومن که بگم گرون بهمون دادن. بعدی اینه بهش میگن دراگون فروت یا میوه اژدها. اینو من اینجا با دراگون گلس میخوایم ببریمش. دراگون گلس. خب اوکی. چه چاقو چیزی یه چیز این شکلیه. خب و من حالا یه تیکشو ببرم. تا حالا نخوردم من اینو، خیلی دیدم میخورن، خیلی هم گرون، 300,000 تومان اینو پول دادیم. کردم پاچمون یا نه؟ پاچمون گوشاده حاجیم ما مزه آب میده واقعا. ببینم به خودم مزه آب میده. آبی که انگار چی بگم، آبی که انگار بیمزه است. نه اینو من جای دیگه هم دیدم میخورن، همین میگن مزه آب میده. خب برای چی گفتی بخریم پس؟ چی؟ بالاخره باید خودمون مطمئن شدیم دیگه. پوست کندی برام. با تشکر از آقای عزیز. ممنون از اسپانسر این برنامه داداش یزدان. بخور ببینم مزه آب میده دیگه. انگار کیوی رو یادشون رفته چیزی. احساس دارم قشنگ آبه. انگار کیوی رو یادشون رفته. اینم میوه سوم. اینو بیزنم دیگه در پیش دستی دیگه بهمون بده. با تشکر نیروی خدمات. این یه انبه، انبه چی بهش میگن، خیلی گرون بود کیلویی. انبه کنیا من. یه انبه خاصی، این معروف انبه معروفیه که اینو کیلویی 700 تومان. کیلویی 700,000 تومانه که حالا من چند بار بود؟ نشون بدم. این انبه این شکلیه که نکن. به نظر من انبه است دیگه. یزدان دیگه جواب خیابون. نه واقعا انبه این بلاگرها خیلی دیدم حاجی، اینا اینو میگیرن میگن این انبه خیلی فرق داره. میشه منم تست کنم؟ این انبه معمولیه. چه بسا به نظر انبه معمولی خوشمزه است. حاجی بد رفت باشه. امشب شام نداره. کاملا چیزایی که گفتی درست، ولی یه فرقی داره. خوردنش راحت تره. آره خب سفته. بزرگم اصلا خیلی گوش داره. مثلا من بحثش اصلا نمی‌رسم. یه ذره فرق داره. به نظر انبه خودمون بهتره. انبه خودمون خوشمزه. انبه خودمون، انبه کرج. اینم تو پاچه‌ای امشب بود که خواستم تو ولاگ براتون به نمایش بذارم. پاچه رو بگی؟ تا خشتک پاچه‌مون رفت.
برای ساحله بازم آبه. چطوری آقا؟ این جاده که دیدیم ما رسیدیم به ساحل بنود توی فکر کنم فاصله 20 دقیقه با عسلویه و اینجا خیلی چیز باحالی داره. الان براتون دوربین جلو میگیرم. یزدان نگو تو کدوم داره؟ ای با یوتیوب دیمانیتایز میشه. امیر داره پاره میشه. با کفش نه. با کفش اصلا نه. اینو با کفش نه. اینا مثلا میبینید اینا انواع اصلا موجود دریایی که اینجا حالا بعضیشون خوش شدن. اینا مثلا نگاه کن، اینا اسم خوبی هم داشتن، یادم راست اسمشو. اینا میچسبن رو بدن مثلا لاک پشتا و اینا، حتی رو نهنگا ازشون تغذیه میکنن. رو سنگ هم میچسبن. واقعا خفنه. ما هی میخوایم جلوتر بریم، هی بکتر بشه دیگه، چون یکم آب بعضی جاش میاد بالا، بعضی شاید نیان اینور. به به نگاه کن از یک مورد استرها رو برم تصویر دارم. بچه‌ها اینجا رو وای جاتون خالیه. بریم بپریم. بچه‌ها یه عالمه خرچنگای کوچولو پیدا کردم. دقت کردی تو کل جنوب تمام خرچنگ‌ها دقیقاً رنگ اون زمینی هستن که پیداشون می‌کنه. و اینا خیلی باحال قایم میشن. نه برشون می‌کنی نه چطور میرن پایین، یا میدونن یا میرن زیر. الان دو اینا رفتن، بعضیشون اینجا میرن زیرش. نه اینا این داره میره زیرش. دیدی؟ واه رفت زیرش. چیز خفنه. آره. بعضی اینا رو همینطوری میرن بالا. امتحان کنیم؟ بکنیم. این قرمزه خوشگل. فکر کنم سمی‌تر باشه. ما منتظر ببینیم چی میشه. نه. بخور. گرفتیش؟ میگم بیا این بیناموس رو بخور. این خیلی خوشگله. معلومه؟ خودشو جمع میکنه، یعنی خودشو کامل جمع کرده. حالا بذاری زمین. آره تا به آب میرسه اینو بنده بره این دست. اینو تا اینطوری میذاریش رو زمین. ناکن الان یعنی سریعا رفت زیر. بعد اینجوری. نه نکن دیگه اینطوری. بیاری بالا اینطوری نشه. وای سفارش شده گفتن اینطوری من کردم. خیلی خوشم. هم ببینید حتی. ناکن امیر. حرام چقدر خوش. اصلا این فرق داره نجاتش، درسته؟ نمیشه باز زیبا داره. این گشتش میشه. ازش میگیرم. اون لباس همین لباس رو داره. فرض چنگه کوش کنی. اینا دیگه این چنگه کوش جمع میکنه. نرم اصلا اینجا متوجه میشی که نه. خیلی. بیا هم خرچنگه رو این پشمات بریزه. بیا. ببینش. بخور دیگه گاز میگیریم؟ آره. اینم یکی دیگه بچه ها کنید. چقدر خوشگله. آب بریزیم روش. دستش میبینی؟ بیار بالا. هم دستش تو آب نشد دستش. میره سری زیر شن. دستاش خیلی خوش رنگه، واقعا زیباست.
دیگه فرض برو دیگه. بچه‌ها این تو همین مشکی رو می‌بینید اینا شقایقه. تخمه نه این تخمه است. شقایقه. این شقایقا داخل میگیری دست یه مکنده‌ای دارن دستو میکشن. نباید به اینا دست من نیست چی میگم. من قشنگ میرن دارم دست میزنم. من دیروز میوه سیاه گرفتم دستم چی میگی؟ باشی. بچه اینجا هم یه سر کوسه تو ساحله. خرچنگا دارن ازش تغذیه میکنن ببینید. کلی خرچنگ اومدن. اینا سر کوسه رو بگیرم. یه سر دهنشو بکنید نگاه کن. دهنشو ببین. هیچ کی تا حالا به زبون کوسه دست نزده بود. بغیر از اونایی که خورده بودنش. این دهنا هر بار میفته در میاد دوباره. نه نبریم خوش کنیم. نه. نبریم بخوریم. خرچنگا ولی ریختن سرش ها. آره. این خودش توم است نکن. خرچنگاش تو ریختن سرش. این چیز البته این صیادا قطعه. شو سر کوسه انقدر ترتمیز ایده ورنری باش. سر کوسه انقدر ترتمیز اینجوری کات نمیکنه. کار صیاده باشه. یه بارم حتی چاقو زده اینجا نتونسته. خرچنگا که مفخوری میکنن آبیاتون بهتون گفتم خرچنگا چقدر مهمن. هر چیزی که اینجوری میمونه رو اینا تو طبیعت میافتن به جونشو میخورنش. باشه بریم. عیناً چیکار میکنن؟ جفتگیری میکنن. درگیر شدن. بلند شو. نه داشت این جفتگیری نیست که بابا جفتگیریه. این جفتگیری چجوریه این یه دیگه؟ دونه رو آلبینو. این یکی طرح سفیده. دوتایی بردن رفتن زیر. برش بریم. چه بگنی سلام بچه‌ها، جاتون خالی. عسلویه ایم زیر آسمون خدا، لب ساحل، زیبایی های عسلویه. ما اینجا امشب میخوابیم، فردا میریم یه بندر دیگه که خیلی خفنه، حتما ببینید و بعد اون بندر که انتهای این ویدیو فوق‌العاده مطمئنم خوشتون میاد میریم برای قسمت سوم ولاگ که میریم سمت قش. قش ما یه ولاگ جدا میگیرم. کلا 3 قسمت براتون تهیه کردم. امیدوارم که حمایت کنید و کامنت هم بگید دوست دارید که چه مدل ولاگایی براتون بگیرم. خیلی زیباست واقعا، حس خوبیه. مثلا سفرها که اینطوری کمپ و نمیدونم شهرهای مختلف رو نگاه میکنی، یه شهر خاص مقصدت نیست، خیلی خیلی جذابه و مردم هر شهر حس حال خودشون دارن. فردا بیدار میشیم راه میریم سمت بندر بعدی و بعدش هم سورپرایزها اونجا رو حتما بهتون نشون میدم. سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ ما رسیدیم به ساحل مکثر بعد از 2 ساعت رانندگی. حتی من امیر خواب بودیم. بچه‌ها دیشب تو چادر دهنمون سرویس شد، باد میومد پاره شده. میتونین راششو بذاری؟ راش نمیذارم. پاره‌گار نمیدشون داد. بعد باد میومد اصلا یه چیزی عجیب غریب، بارون، باد اصلا. اما بعد داستانم که اومدیم مثلا بیایم از اونجا بیرون گیر کردیم که آب اصلا داستانی. بعد یه چیز داغون‌تر این که اصلا لباس نده. من کلا 2 تا شلوارای با خودم آوردم، جفتشون کثیفه. هیچ هم نخریدیم تو راه. امیر که اصلا کفش نداره حتی. خیلی بدبختیم. نه یعنی میگم اینطوریه که دهنم سرویس شده. ولی این ساحل خیلی خفنه. بریم ببینیم چیه. بابا کجایه؟ چطور بچه؟ خوبین آقا؟ اینجا خیلی باحال. ساحل مکثر که گفتم بهتون نگاه کنید تا چش کار میکنه. این استایل سنگی داره ساحل. چیه؟ خیلی سنگی و جذاب. فکر نمی‌کردم این ساعت 10 صبح اینجا اینقدر شلوغ باشه. و اینجا یه جاده جدا داره برای خودش، یعنی اصلا شما اینطوری نیستش که شما تو مسیر باشه و اینا، باید جاده چی بود؟ پهباده با سرمون رد شد.
لو رفتیم. میگم یزدان بریم تو آب. بریم. آره بچه اینجا حالا من زیاد اطلاعات تاریخی اینا ازش ندارم، اطلاعات دقیقی که چه گونه‌هایی تو ساحلش و اینا توی این آب اینجا زندگی میکنه، ولی خب بچه این سنگ‌ها نکنین اینقدر معلومه سالیان سال آب بهشون خورده که کاملا نکنین خیلی صیقلی شدن. از اتوبان‌های سنگ‌ها صافترن. نکنین خیلی خفنه. بریم ببینیم تو آب میتونیم بریم. وای هوا شما کردم ممنون ها، زیاد جلو نمیریم، حدی میریم که ممنون نباشه. وی حتی فکرم چون غریق نداره شما کردم ممنون. خیلی تو دریا آشغال میریزن مردم ها کن نمیدونم شیرینی و چرکت زیاد میزن نرزید دیگه تو. حتی شاید بگوزی چرا با عینک بودم تو، چون نمیخوام زیاد برم زیر. اینجا لبستان ماهی ندیدم، هدفم گذاشتم مثل زیر رفتن توی قشم که اونجا یه سری از قسمتایی که داره ماهی زینتی زیاد داره. اینجا دایو کنیم بریم پایین ببینیم که چه خبره. اینجا هم یه تایم خوبی هستا، ولی الان تایم خوبی، ولی خب اول صبح یا مثلا زمانی که آخر شب یه مقدار یه سری قسمت ها آب بالا میاد جالب میشه. آخر شب نه مثلا بعد از ظهر، چون دو بار جذر اومد میشه دیگه. چطوری خوبی؟ الان آب تو تقریبا سینه منه گردن نمیدونم خبری هست زیر یا نه. اسنورکل یزدان الان میگیرم، اسنورکل برم زیر بنم چیز گیر نیست این نکنم. خیلی الان آفتاب زیاده، آفتاب هم زیاد میشه بکنم ماهی ها میرن پایین چون خیلی معلوم میشن تو آب میترسن. چقدر خفنی حاجی، نگاه بچه ها چطورین؟ وسط بر بیابونیم، این ور بیابون اون ور بیابون. حالا داریم با یزدان اینجا یه چی دیدیم نشون بدم. دیدیم یه تعداد موجود بسیار زیبا در حال چند نفر در حال دور هم بودن. بچه ها یه تعداد زیادی شتر داشتن دور هم خار میخورده. حالا وسط بیابون اونا سمتش میرن میمونن، دیدم فرار میکنن. وایسی جان جدیدتون پیاده شدن همه راه اومدن. نرید جان جدیدتون نرید. چه خوشی راه میرن. آره بذار من یکم سریعتر برم بهش میرسن. جان جدیدتون نرید. وایس تو رو خدا خارتو بیا بخور. این بابا من حمله کنه با این ابهت. آجی وسط بیابون کرج بلند شدیم وسط بیابون افتادیم دنبال شتره بره بیابون. اصلا زیر پا مارپار نزند. آش میکنن تو رو خدا وایسید. 1 2 3
7 نفرید. جیمی چه بویی هم میدم ماشاءالله. بچه وای نمیستن دیگه، سب فقط بودو اینا میدون. خود نشد، نمیذار نزدیک شوشیم. این که داره نگاه میکنه میگه برو. ما رفتیم باشه، مهمون نوازی تو یادم میمونه. بچه خیلی ممنون که تو این ویدیو همراه من بودید. قسمت بعدی ولاگ میریم قشم و اونجا براتون ویدیو میگیریم قشم. حتما بیشتر میریم سراغ پیدا کردن ماهیا و دیدن ماهیا. پس حتما حمایت کنید ولاگو. دمتون هم گرم. بودیدم نفرم گرفت. خیلی مخلصم. فرض هستم تفیش کیپر و